من لایو راجع صحیح بخاری رفتم یه 20 تا اشکال گرفتم به صحیح بخاری. شما میتونید از بخاری دفاع بکنید؟ چرا میخواید یعنی اصلی ترین متون اهل سنت رو زیر سوال ببرید؟ مگر نمیدونید که متون اهل سنت و جماعت در کشور ایران مقدسات ما محسوب میشه و توهین به مقدسات ما میشه؟ خب این جواب شما بود. یعنی ما نقد علمی رو توهین حساب میکنیم دیگه. نه جواب الان نده دوست عزیز. عزیز منم میتونم اساسی ترین بحث علمی که ما مشکل نداریم، لایوش قطع شد ظاهرا. اینترنت ضعیفه. جناب مابوستا اینترنت ضعیفه. ببخشید. بفرمایید. خب این بهانه رو بذار کنار. جواب دارید برای اشکال صحیح بخاری یا نه؟ ما علمی داریم بحث میکنیم. من اگر اجازه بفرمایید از شما یک سوال میپرسم، چون شما میزبان هستید. این موضوع که مطلبی ندارید، شما جواب ندارید. نه اتفاقا من کتاب دارم، دفاع عن الصحیحین دارم، مثل شما که نیستیم عزیز دل من. اما اینکه شما بیایید متون و مقدسات اهل سنت رو زیر سوال ببرید، این خودش جای اهل سنت اصلا مقدس دارند یا مقدس دانستن رو اشکال میدونن؟ ببینید آقای ابوالقاسمی، نمیخواد تفریح بی. الان موضوع شما، من فی البداهه وارد شدم، اصلا نمیدونم درباره چی صحبت کردید. دوستان میگن اگر جرأت داری بیا بالا. نه بحث جرأت داری نیستش. ما یه سری سوالات علمی پرسیدیم دوست عزیز. شما خیلی دوستان گفتن در صفحه اومدی و گفتن درخواست لایو داری، گفتم خب باشه اگر درخواست داری بیاد بالا. اومدی بالا میگی جواب نداری دیگه. کسی دیگری هست جواب داشته؟ چون آقای دوستتون ماموستا مولوی سعید گفت ماموستا رو بیار بالا، اون میخواد جواب بده. من در خدمتم. سوال شما از چیه؟ من هیچ باکی الان من یک سوال، آقای بخاری در علم رجال ضعیف بوده به گفته آقای ذهبی و تعداد زیادی دیگه. ببینید چطور میشه اعتماد کرد؟ میشه بفرمایید اصول و مبنای اهل سنت برای ضعف یا صحت یک راوی چیه که شما نقد میکنید؟ ضعفشون دل بخواه. قاعده رو من دارم، میگه هر جا دلت خواست توثیق، هر جا دلت خواست تضعیف کن. اینو میشه برای ما ثابت کنید از یکی از کتاب‌های اصلی اهل سنت؟ بله من برای شما یکی نه 10 تا عبارت برات میارم. اصلا این بحث اصلیه. ما کتابی که میفرمایید هر جا خواست هر جا دلت خواست ضعیف کن، هر جا دلت خواست بله صحیح کن. این رو بفرمایید. چشم. الان من برای شما چند تا عبارت بخونم؟ 5 تا خوبه؟ نه، یک عبارت برای بنده از کتاب صحیح ما بخونید، کتب صحیح ما بخونید که بفرمایید هر جا دلت خواست راوی رو صحیح کن و هر جا دلت خواست راوی رو ضعیف کن. الان برای شما میخونم عبارت اول رو. بعد چه مقدار اینجا علم رجال یاد بگیرید. اعتراف آقای احمد ابن حنبل. کتاب چی هست؟ دوست عزیز چه اینجا عجله میکنی؟ دارم برات میخونم که شما هستی منم هستم دیگه. چرا عجله میکنی؟ بخاری که جواب ندادی. آقای احمد ابن حنبل. چی رو جواب ندادم؟ شما که اساسا هیچ حرفی نزدید. چی رو جواب ندادید؟ من سوال پرسیدم، 20 تا سوال داشتم از دوستان. خب کجا من الان اومدم بالا یک سوالم نپرسیدی؟ باشه. اصحاب الحدیث اذا شاءوا احتجوا به و اذا شاءوا ترکوه. سوالات عدیده. صدای شما قطع شد عزیز من. این چه کتابیه؟ اصحاب حدیث. دوستان نمیدونم الان تصویر قطع وصله. دوستان تو نظرات بنویسن برام، چون ماموستا قطع شده الان چیزی از ماموستا نمیرسه. اوه نظراتم چقدر زیاد شده. خب نظرات که داره میاد. من هستم. ماموستا قطع شده درسته؟ ماموستا ترک کرد. عبارت رو که خوندیم ماموستا ترک کرد. انشالله که اینترنتش ضعیفه. ما بیش از 20 روایت داریم، 20 عبارت داریم. علم رجال اهل سنت مبناش دل بخواهه. اذا شاءوا احتجوا به اذا شاءوا ترکوه. هر وقت دلشون بخواد بهش احتجاج میکنن، هر وقت دلشون بخواد ترک میکنن. این مبنای علم رجال اهل سنت. این اولیش. اگر کسی دیگری میخواد بیاد ما 19 تا دیگه بعد از این براش بخونیم. ما موسی رفت پایین، حالا اگر تشریف آورد ما خدمتشون خواهیم بود. قطع کرد. حالا ان شاءالله که اینترنتش ضعیف بوده مشکلی نداره.
بله آقای ابوالقاسمی، شما یک روایتی رو آوردید گفتید طبق این مبنای اهل بله سنت اینه که بله ما پنج مبنا داریم برای حدیث صحیح که در تمام کتب رجالی ما و درایت حدیث ما، مصطلحات علمی ما اومده. شما اینا رو همه رو ول کردید، رفتید یک نقل آوردید. میشه این نقل رو دوباره بخونید؟ چشم. اصحاب الحديث اذا شاءوا احتجوا به و اذا شاءوا تركوه. خب این یه قسمتی کوچیکش رو بریدی آوردی. عزیز من کتاب رو بگو. خب شما کاملش بخون، شما میگید ناقص، کاملش بخون. چشم. معلومه شما علم حدیث رو نخوندید عزیز. باشه، من علم حدیث نخوندم ولی دارم تدریس میکنم. باشه بخونید. شما بخونید. شما من میگی ناقص آوردن. دوست عزیز شما ادعا دارید من ناقص. آقای ابوالقاسمی لطف کنید کتاب رو بفرمایید چه کتابیه، بابش من ناقص خوندم. دوستان دوستان یه لحظه نگاه کنن دوستان اینجا رو. سمعت احمد بن حنبل یقول کتاب چیه؟ الکامل فی ضعفاء الرجال آقای جرجانی. سمعت احمد بن حنبل یقول. قبل چیزی هست که میگی ناقص آوردی؟ ببینید این در باب حدیث منکره. جناب آموزان یه لحظه مؤدب باش. شما یک آدم تکفیری هستی. نه تو حرف می‌پری. یک آدم تکفیری هستی، در ایران آمدی احترامت کردن بی‌ادبی کردی، الان هم ادعایی کردی که ادعات کذب بود، هم دیدن، گفتی تکفیر کردن. عبارت قبلش اصلا ندیده بود. اصحاب الحديث اذا شاءوا احتجوا بامر بن شعيب و اذا شاءوا تركوه. اگر بخوام ترکش میکنن. این مبنای شماست. هر کجا دلتون بی سواد آقای ابوالقاسمی بی سوادی نکنید. هر جا اون راوی متابع یا شاهدی داره روایتش منکر میشه. این نگفت. دقت کن آقای جناب موسی، عبارت اذا شاءوا. اذا شاءوا شما عربی بلد باشین هر وقت خواستند، نه اینکه هر وقت قرینه بود. این که بازیچه ما نیستش. یعنی هر وقت خواستن، یعنی زمانی که شاهد یا متابعی برای آن حدیث بود روایتش منکر نیست. ببینید هر وقت شاهدی بود که هر وقت خواستن نمیشه. لولا توجیه. ببینید آقای ابوالقاسمی شما فکر کردید اونجا با موسی اینو ترجمه کن. ببینید شما اساسا خب یک کلمه برای من اومده، فقط نوشته اصحاب الحدیث، تمام دیگه به صفحه چیزی نمیبینم. اذا شاءوا احتجوا. خب اذا شاءوا احتجوا به چی؟ آخه به چی عزیز من؟ ترجمه کن. به عمرو بن شعیب. یه راویه. خب یک راوی در باب حدیث منکره عزیز من. اگر نه اصلا بعد منکر نیست. جناب ماموسا نگاه کن. جناب ماموسا نگاه کن. اگر بخوای بازی در بیاری، وقت بگیری، جواب علمی بده. من حوصله جدل که ندارم که. من دنبال جدل نیستم. اگر شما دنبال جدل هستید دوست عزیز، یه جمله ساده. آقای احمد بن حنبل صبر کن دوست عزیز صبر کن. آقای احمد بن حنبل میگوید اصحاب حدیث هر وقت شاءوا، نه اینکه هر وقت مؤیدی بود، نه اینکه هر وقت شاهدی بود. بله عمرو بن شعیب راویه. صبر کنید. خب دوستان من بذارید من صحبتم کامل بشه. ببینید هر وقتی که این فرد که منکر در فرد منکر علما میفرمایند اگه خواستید خب یا متابعی که داره اگر داشته باشه روایتش منکر نیست، اگر نبود روایتش منکر. این در باب حدیثه. من عبارت رو میذارم تا بعد ببینید باز دوباره دروغ گفت. سمعت یحیی یقول عمرو بن شعیب ثقتون. اصلا منکر الحدیث نیست این آقا، در همون کتابه. صفحه قبلش هم هیچ صحبتی راجع به منکر بودنش نکرده. جناب امام مصطفی دوست عزیز، من که با شما دنبال رفت پایین. من که با شما دنبال جدل نیستم که. هر جا میرسی، هر لایو میرسی میخوای بیای صحبت بکنی، خب برو کم بحث یاد بگیر. یه مطلب علمی یاد بگیر. زشته واقعا. یه شیعه باید بیاد برای شما رجالتون یاد بده. خب چیکار بکنیم آقا جان؟ دنبال جدل فقط بحث بکنید. کتابو ندیدم که تو تحقیق کردی. قبلش آوردم هیچ چی قبلش نیست. بعدش هم چی نیست. خب من چی تحقیق کردم؟ بعد میگه منکر الحدیث است. اذا شاءوا یعنی چی؟ تازه یه عبارته. 20 تا عبارت مثل این من دارم. تصریحشون به قواعد علماشون دارم.
علم رجال اهل سنت چیزی که به اسم علم رجال آوردن از بالا تا پایین خراب بوده. صحیح بخاری چیه؟